بودیم اول خب باوندریش خوانده بودیم از کجا شروع میشد. از لفت شروع میشد د فنکس تمام میشد. اوکی، ماوت کیویتی تمامش یا اورال کیویتی که میگفتیم باز رو دیواید کرده بودیم با دو حصه، دو حصه تقسیم کرده بودیم. یک حصهش گفته بودیم بیرونش وستیبیول و داخلیش هم گفته بودیم ماوت کیویتی پراپر. وستیبیول باوندریش خواندیم، لپس و چیک اوتر باوندریش بود، تیت و گمز انر باوندریش بود. داخلش کدام کیویتی که به وجود می آمد وستیبیول نام داده بودیم. اوکی، outer part of the mouth cavity یا oral cavity. داخلیش خوانده بودیم، داخلی چی میگفتیم؟ oral cavity proper میگفتیم. oral cavity common sense شروعش از کجا میشه؟ از teeth و gums و ختمش در کجا؟ از pharynx است. The mouth proper has a roof and a floor. یک چیز را ما خوانده بودیم که یک روف داره، حصه بالایش که است، و یک فلور داره حصه پایینش که است. صحیح؟ روفش خوانده بودیم از چی چیزا جور شده؟ hard palate انتیریل یا د فرنٹ کا است چې جوړ کده هارد پیلٹ و بیک شک جوړ کده چې جوړ کده سافت پیلٹ. The hard palate is in the front and the soft palate in back combine to form the roof of the mouth. هر دوی شک جمع شک کمباین چی جوړ میکنه؟ roof of the mouth جوړ میکنه. Specifically mouth چی؟ mouth cavity proper. باز یک فلور داشت، فلورش چی جوړ میکرد؟ The floor of the mouth is formed by interior to 2/3 of the tongue in mucous membrane. اول چیزش که بود انتیریور 2/3. بعضی فلور ما تقسیم کردیم به سه حصه. دوی بر سه مثل انتیریورش که است، طرف این فرنٹ که است، طرف روبروش چی جور میکرد؟ tongue in mucous membrane، زبان و کدام میوکس ممبرینش که است. بعد یک چیز دیگر ما خواندیم که یک فولد اف میوکس ممبرین است. میوکس ممبرین یک فولد وار استرکچر جور کرده، کارش چی است؟ زبان کنکت میکرد همراه فلور اف د ماوت. دور چی نام داده بودیم؟ فرنلم. فرنلم تصویرش آوردن نشان دادم درس قبلی. A fold of mucous membrane called the frenulum connects the under surface of the tongue. کدام سایه چیزی که است inferior surface یا under surface. دوم نامش اگه یادتان باشه ventral surface خوانده بودیم، نه از tongue. او را connect میکنه in the midline with the floor of the mouth. این را هم یادتان باشه که the side of the جیگابانی is interior posterior نیست the midline. دا وسطش چی میکنه؟ connect میکنه همراه floor of the mouth. اوکی؟ floor of the mouth فهمیدین گلسوم؟ مشکل است. اوکی. بعد از هم چی داریم؟ در اورال کیویتی ما تیت داریم. صحیح است؟ دندان ها داریم. تیت که از دو قسم تیت می باشه، یکیش هم دیسیدوس تیت میگه، یکیش هم چی میگه؟ پرمننت تیت میگه. دیسیدوس تیت دوم نامش ملک تیت هم است، دندان شیری که است. دفعه اول که چی میشه؟ اراپت میشه. There are 20 deciduous teeth, 4 incisors, 2 canines and 4 molar in each jaw. تعدادش یاد بگیرین. صحیح است که دندانه شیری یا deciduous teeth یا هم milk teeth تعدادش چقدر می باشه؟ 20 عدد. اوکی، دو هم 4 تاش انسیزر است، 2 تاش کناین است و 4 تاش هم مولر است. در هر یک جا، در جای اپر جا هم در لوار جا هم 4 و 2 6 6 و 4 10 داتا در اپر جا و داتا هم در لوار جا کمباین چند میشه؟ 20 تا میشه. اوکی، دیسیدوس تیت ما خواندیم. اول کدام تیت که است؟ دندان ها را گفتیم که دو قسم است، یکیش هم دیسیدوس یا ملک تیت دندان شیری است و دوم قسمش چی است؟ پرمننت یا دندان دائمی است. باز دیسیدوس ما خواندیم که تعدادش چند است؟ 20 است. در 20 چی قسم است؟ 4 تاش انسیزر، 2 تاش کناین و 4 تاش هم مولر. ایدا پر جا او امی قسم دا عدد در کجا؟ در لوار جا. این تعدادش است. دیپ یک قدر کنسرن ما شما نمیشه، BDS والا خوب میخوان، استوماتولوژی والا فقط یاد داشته باشین که دندانهای تیت به دو قسم است. یک قسمش دیسیدوس میگه یا ملک تیت یا دندان شیری، دوم قسمش چی میگه؟ پرمننت میگه. تعدادش یاد داشته باشین. دندان شیری که است 20 است و پرمننت که است چند است؟ 32 است. بعد اگه داخل دیتیلش میخواین خوب یادتان میباشه، اگه نه قدر یاد داشته باشین کافی است. پرمننت تیت میخوانیم. There are 32 permanent teeth. Permanent teeth که است چقدر است؟ 32 32 عدد. 4 incisors, 2 canine, 4 premolars and 6 molar in each jaw. اگر فکرتان باشه مولر کا ای چیز که است انسیزر سیم است، 4 تا دیسیدوس هم 4 تا پرمننت هم قسم است. کناین هم یکسان است، 2 تا کناین در دیسیدوس داریم، 2 تا کناین در کجا داریم؟ در پرمننت داریم. فقط یک جور
4 प्री मोलर का इधर डेसिडवस इतना में باشه دندان پرمننت به وجود میه و چی میگیم پری مولر پیش از مولر که و اوج مولر چند تا داشتیم 4 تا اینجا چقدر داریم 6 تا یکیش آخری می باشه اقل دندان که میگیم نه دیگه یک مولر جو اکسترا میشه فرست سکند اند تھرد مولر باز میگم مقدار دیتیل ضرور نیست قدر یاد داشته باشین two types of teeth deciduous و permanent deciduous تعدادش چقدر است 20 permanent چقدر است 32 با داخل دیتیلش آلریدی خواندیم. They began to erupt at 6 years of age. Permanent teeth میگه شروعش کجا میشه از 6 سالگی شروع میشه اوکی eruptionش. The last tooth to erupt is the third molar which may happen between the age of 17 and 30. آخری دندان ما که است کدام تا است third molar پیش امبرتان گفتم در عادی اصطلاح اقل دندان میگن which may happen between the age of 17 and 30 که eruption در کجا میشه از عمر ایج کدام 17 تا 30 کدام ایج از دیگه چی میشه شروع میشه اوکی teeth خواندیم we have two types deciduous and permanent deciduous 20 permanent هم 32 permanent eruptionش در 6 سالگی شروع میشد آخری third molar آخری دندان است در کجا است ایج eruptionش 17 تا 30 است اوکی یک structure anatomy دندان هم میبینیم در دستراز ببینیم تصویر دی چی است پارتش از اما کاونتر پارتش چی است انیمال اول خو کراون است این کراون اگه ببینین باز تقسیم کرده انیمال داره دنتاین داره و پلپ داره بعضو هم نک شروع میشه از نک با پایین چی است همو بون است دو بون چی است و روت میگن داخل روت چی داریم روت کنال داریم فقط ایدیا داشته باشین بهتر است زیاد در دیپ رفتن حاجت نیست از سه پارت جور شده بود کراون نک و روت صحیح است باز دیگه اگر تایپ سے چیزش هم میبینید پارتش از مکان بالا انیمال داره بعضو هم دنتاین است پلپ کیویتی جنجیوار خوانده بودیم و بعضو هم روت کنال این تمام چی بود explanation of teeth بود در teeth مشکل چیزی باشه میتونید بپرسین یس گلسون قسمت مولر و پری مولر استاد صحیح نفهمیدم. اوکی once again ضرورت نیست قدر داخل برین و دندانا که است همی 32 عدد permanent teeth که است ایره باز تقسیم بندی که در نام داده در فرنٹ که کدام teeth سورا میگن incisors و incisors هم با دو قسم میگن central incisors lateral incisors وقتی که دندانا تمام میشه باز چی شروع میشه بعد دو هم کناینز شروع میشه دو تا کناین داریم باز کناین باز 4 تا دیگه دندان که داریم رو چی نام دادن پری مولر و بعد از اون آخری سه تا که داریم فرست سکند اند تھرد رو چی نام دادن مولر اولش که است در فرست مولر دومش سکند مولر و سومش تھرد مولر فقط یک تقسیم بندی و چی داده نام داده مختلف تایپس از دندان دیگه که بازیات می این چیز میکنین در گوگل سرچ کنین تایپس اف تیت تمامش براتون می کدام تا از کدام تا نیست خب بازم مربوط به نرسینگ یا قدر نمیشه زیاد شوق داشته میتونین ببینین اوکی اوکی after teeth یک دیگه structure داریم palate نام داره صحیح است palate already یک کمی دوبارش خوانده بودیم که چی است روف آف چی را جور میکرد ماوت را جور میکرد نه ماوت کیویتی پراپر که میخواندیم دو گفتیم که هارد palate و soft palate بعضی جا میبینیم palate the palate forms roof of the mouth and floor of the nasal cavity respiratory system که وقت میخواندین یا خوانده باشین دو یک چیزی است رو چی میگه nasal cavity nasal cavity طرف بالا است دگو طرف بالا است پایینی سه شکست فلورش جور میکنه و ماوت که از طرف پایین سه جور روفش بالایی سه چی جور میکنه palate جور میکنه اوکی एक किस्म एक डिस्क्रिप्शन براتون داده it is divided into hard palate and soft palate از دو ایسا جور شده و دو ایسا تقسیم شده که hard palate میگیم که soft میگیم hard ازی خاطر میگیم سخت است soft ازی خاطر میگیم نرم hard palate is in front and soft palate is in the back hard که از طرف in front است interiorly و soft که از طرف posterior از چی است در back است در تصویر دیده میتونین وقتی که teeth خلاص میشه تمام میشه اول حصه که از طرف چی نام داره hard palate
و باز دیگه شروع میشه چی داره؟ سافت پلیت داره. اوکی. هارد پلیت براتون گفته که هارد پلیت از چی جور شده. The hard pellet is formed by the palatine process of the maxilla in horizontal plate of palatine bone. بون اگه خوانده باشین و یادتان باشه یک بون نامش از مگزلا و دوم بون چی است؟ پلاتین است. از دو ایسا جور شده. از مگزلا را یک پروسسش است، یک سیش از چی میگیم؟ پلاتین پروسس میگیم. پلیت جور میکنه دی خاطر چی میگیش؟ پلاتین پروسس میگیش. و بون کدام کی است؟ مگزلا یا چیک بون. از یک سی مگزلا جور شده که چی میگه؟ پلاتین پروسس اف د مگزلا. و از یک سی پلاتین بون جور شده که کدام پروسسش است؟ هوریزونتال پلیت است. وقتی که پلاتین بون میخوانیم رو به مختلف حصا تقسیم کردن، یک سیش چی میگه؟ هوریزونتال پلیت میگه. دیگه دم پلاتین بون از هوریزونتال پلیتش و از مگزلری که کدام یا مگزلا کدام بون است از پلاتین پروسسش چی جور شده؟ هارد پلیت جور شده. mostly consist of bones. اوکی، از بونز جور شده که در کجاست؟ انتیریرلی at the front of side چی است؟ موقعیت داره. دوم میخوانیم soft pellet. the back است یا the behind است. The soft pellet is a mobile fold attached to the posterior border of the hard pellet. soft pellet که است میگه موبایل است، صحیح است، متحرک است او به شکل یک فولد جور شده. چی دیده میتونین فولد است یویلا which is full fold جور کرده. اوکی، soft pellet attached to the posterior border of the hard pellet را پیش هم خوانده بودیم که از hard pellet در کدام جش موقعیت داره؟ the posterior surface یا the back surface یا the behind surface. اوکی، پلیت خواندیم. پلیت از دوی سه جور شده بود. ایسه انتیریرش چی گفتیم؟ hard pellet و posterior یا behind backش چی گفتیم؟ soft pellet. اوکی، hard pellet خواندیم که از بونز جور شده. از کدام بون؟ از مگزلری بون و از پلاتین بون. باز داخل مگزلری بون اگه دیگه دیتیلز میخواین، از مگزلری بون از کدام حصهش؟ از پلاتین پروسسش. و از پلاتین بون از کدام حصهش؟ از هوریزونتال پلیتش. سافت پلیت خواندیم. سافت پلیت چی است؟ یک موبایل یا متحرک استراکچر است به شکل فولد است و در پوستیریر یا در بک ساید آف هارد پلیت چی است؟ موقعیت داره. تصویر دیده میتونید تمام چیزا رو. باز دوم یک چیز نشان در تونسلز است. تونسلز آلریدی خوانده بودیم در قبلی کور کرده بودیم. براتون گفته بودم که نامش نباشه چی هستی؟ پلاتین تونسلز است. و اگر تونسلز آلریدی از خود چی داره؟ نام داره. اوکی، any confusions ای باشه میتونید بپرسید. اوکی، کنٹینیو کنیم. مشکل نداره کسی؟ Next structure we are studying tongue. tongue में खानेम tongue چی است؟ The tongue is a mass of striated muscles covered with mucous membrane and divided into right and left by the median fibrous septum. توضیح داده براتون که tongue چی است. tongue که است میگه striated muscle است. کدام عضلات مخطط است. If I am not wrong. فارسی رو ببینین که بلد هستین کسی بازی چیز بکنین. چی شده؟ cover شده with mucous membrane and divided into right and left by the median fibrous septa. پیش خوانده بودیم که تمام جی آی تی و ریسپیریٹری سیستم و میوکس ممبرین کور داره. صحیح است؟ ټنگ همچنان چی کرده؟ کور کرده. و یک دیگه چیزی را که براتون گفته به دوی سه تقسیم شده، طرف رایت و لفت. اور چی است؟ یک استراکچر موجود است اور چی میگه؟ میدین فیبرس سپتم میگه. ټنگ ما خواندیم که ټنگ چی است؟ یک مسل است، یک عضله است. کدام تایپ اف مسل؟ ما مسل دا خوانده بودیم. سموث مسل داریم، کاردیک مسل داریم و استریټډ مسل داریم. صحیح؟ دامو قسم ای کدام تایپ است؟ استریټډ مسل است. مسل مخطط فکر کنم. کور شده چی کدش؟ میوکس ممبرین رو کور داده، پوش کدش و به دوی سه تقسیم شده، رایت اند لفت، به واسطه چی؟ به واسطه میدن فیبرس سپتم. اوکی، دای استراکچر میتونین دیده خودش مسئله است. با رایت و لفت کدام؟ میدیم ای چیز براتون نشان نداده. دای میدین فیبرس سپتم نه است اینجا. خامو قسم یک مید لاین تقسیم میکنه با رایت و لفت و چی نام میگیره؟ میدین fibrous septum. صحیح شد؟ The muscle connects the tongue to the styloid process in the soft palate above, in the mandible, in the hyoid bone below. مختلف مسلز داریم در داخل دیگه چی داریم؟ عضلات داریم که چی میکنه؟ کانکت میکنه این زبان همراه ستایلوید پروسس. یک استراکچر رو چی نام میگیره؟ ستایلوید پروسس همراه دو کانکت میکنش و سافت پلیت همراهش چی شده؟ کانکشن داره.
in the mandible in the hyoid bone below او همراه mandible او همراه hyoid bone چی داره هم کنکشن داره. این قسم است که زبان میتن یا تنگ میتن کدام استرکچری رو چی داده سپورت داده یا به اصطلاح در جایش نگهداری کرده کدام چیز است. صحیح. یک چیز ما خواندیم که همراه چی کنکت شده ستیلاید پروسس همراه سافت پلیت منdible و هاید بون همراه قدر استرکچر چی شده کنکشن داره. چی کنکت کردش مختلف مسائل پیش میخوانیم. صحیح. مسائل تنگ اینجا میخوانیم کدام مسائل چی قسم است چی قسم کنکت کرده. فقط اینجا خواندیم که تنگ چی است خودش یک عضله است یا استریتد مسئله است. میوکس ممبرین کور کردش به دوی سه تقسیم شده رایت اند لیفت به واسطه چی؟ به واسطه میدین فبریس سپتم. مختلف مسائل یا در مختلف جای چی داره اٹیچمنت داره جای چی شده کنکت شده در کدام جای مسئله کنکت the tongue to the styloid process in the soft palate above طرف بالا که است soft palate همراهش کنکشن داره و همراه styloid process و mandible and hyoid bone که از طرف پایین چی داره کنکشن داره. این تمام چیزا چی کرده زبان کنکت کرده. از چی خاطر دی خاطر که در جیش امی قسم بمانه اگر یک چیزی متحرک باشه و سپورت نداشته باشه میشه بک چی شو فال شو طرف فرانت فال شو نه. این تمام چیزا را سپورت دی خاطر دادش که چی شو در جیش نگهداری شو. اوکی تا دیگه فهمیدین اکسپلینیشن سخت نیست. اوکی سرفیسش میخوانیم دو سرفیس داشت ایرو روزم خوانده بودیم دورسم and inferior surface یا هم ventral surface. وقتی که ما میخواندیم superior inferior یا دورسم و ventral دو وقت براتان گفته بودیم که بر یا بجای superior چی استفاده میکن دورسال یا دورسم و بجای inferior چی میگن ventral میگن. دو سرفیس دارن یک سرفیسش چی است دورسال سرفیس و یک سرفیسش چی است inferior یا ventral surface. اوکی این سرفیس که میبینین چی است دورسال سرفیس و یک سرفیس دیگر خوانده بودیم در کجا بود در فرنلم در وقتش یا طرف پایین انفیریر سرفیس. اوکی دو چیز دیگر درباره تنگ ما یاد گرفتیم که سرفیس چند تا سرفیس داره دو تا سرفیس. ناما رو روزم براتان گفته بودم دورسال و ونترال هم گفته میتونیم سوپیریر و انفیریر هم گفته میتونیم. اوکی حالا میگن که the anterior two-third oral part and the posterior two-third pharyngeal part باز که است ایره تقسیم بندی کردن بس ایسا تقسیم کردن دوی سی اولش چی میگن oral part و یکی بر سیم ایسا چی میگه pharyngeal part. اوکی تازی چی گفتن اگین یک دفعه گوش کنین تنگ یا زبان که است دو سرفیس میگه داره یک سرفیس چی میگه دورسال سرفیس و یک سرفیس چی نوشته کده انفیریر سرفیس یا ونترال سرفیس هم میگه. اوکی باز دیگه ور چی کده بس ایسا تقسیم کرد anterior two-third and posterior two-third طرف فرنٹ که کدام دو بر سه میسیش است و طرف بیک که کدام یکی بر سه میسیش است جدیده میتانین یک دو سه بس ایسا تقسیم کرد. ایسه anterior two-third چی گفت oral part میز طرف oral cavity است. اوکی ازی خاطر چی نام دادش oral part و posterior one-third چی نام داد pharyngeal part ازی خاطر طرف چی است طرف pharynx موجود است. اوکی تقسیم بندیش چی قسم کرد بس ایسا دو بر سه میسیش یا تو تردش چی گفت اورال پارت دی خاطر د اورال کیویتی موجود است و آخری سیش ون تردش چی گفت فرنجل پارت دی خاطر د چی است د فرنگس است. اوکی تازه کس مشکل داره اوکی anterior two-third یا oral part چی میگن divided by sulcus terminalis faces upward and backward toward hard palate. It is covered by stratified squamous epithelium. ये एक चीज रवातान गुफ्ता की उरची में का sulcus terminalis में sulcus terminalis चीज़ इन्हीं रहेगा भी में inverted V shape हम में गश या अश्त फारसी के में गम बाश्त फारसी वार एक चीज़ एक structure है structure ची नाम दादा sulcus terminalis नाम दादा हमें sulcus terminalis में गरीची का divide का या तक़सीम बंदी का कि तरफ बालाइश या face is upward and backward toward hard palate and it's covered by خو مهم false نه اما قدریات بگیرین هم سعیسته که با دوی بسیه تقسیم شده بود
2/3 چی میگفتیم اورال پارت و 1/3 میگفتیم فرنجال پارت. صحیح. تقسیم چی کدش؟ تقسیم یک استراکچر کده، یک چیز سوری چی میگه؟ سالکس ترمینالیس میگه. بس اما قدر یاد بگیرین هم کافی است. Posterior 1/3 میبینیم pharyngeal part. Pharyngeal part faces backward toward the oropharynx. ایره برتان گفته که در فارنکس موجود است، دی خاطر فرنجل میگفتیمش. باز در کدام حصه اورو ای چیز از فارنکس است؟ فارنکس خب ما گفتیم سه حصه داره نی؟ بالا نیزو فارنکس بود، پایینش اورو فارنکس بود و از هم کم پایین چی بود؟ هایپو فارنکس یا فرنجو فارنکس. نه دو باز چی بود؟ ای اورال کیویتی است، در پشت سر اورال کیویتی است، دی خاطر اورو فارنکس میگش. میگه طرف اورو فارنکس چی است؟ موجود است. It is covered by stratified squamous non-keratinized epithelium. خوی جام برتان epithelium گرفته که بواسطه چی شده؟ stratified squamous non-keratinized epithelium کور شده. خیر epithelium انا خواندن مشکل نیست، فقط اما چیزا را یاد کنین که ٹنگ خودش چی است؟ یک مسئله است. کور شده به واسطه میوکس ممبرین با دوی سطح کدش رایت و لیفت به واسطه چی میڈین فیبرس سپتم. اوکی کنکشن دار همراه چی کنکشن دار؟ در بالا و طرف پایین. طرف بالا که کنکشن داشت همراه سافت پیلت و همراه ستیلاید پروسس. طرف پایین که کنکشن داشت همراه چی داشت؟ هاید بون این مندیبل. صحیح است؟ تا بدی ٹنگ وضاحتش بود. باز سرفیسش خواندیم که چند سرفیس داشت؟ دو سرفیس داره. یکی را دورسال سرفیس میگفتیم، یکی را ونترال سرفیس میگفتیم. باز دیگه چی شده؟ سالکس ترمینالیس یک استراکچر است که او تقسیم کردهش به سه حصه. دو حصه یا دو بر سیم 2/3 چی میگیم؟ اورال پارت. ازی خاطر چی است؟ طرف اورال کیویتی موجود است. و یک حصه پوستیریر طرف پشت سرش چی میگیم؟ فرنجل پارت. ازی خاطر طرف اورو فرنکس چی است؟ موجود است. اوکی تا بدی فهمیدین؟ مشکل نیست. در دورسال سرفیس بسیار چیزا است در ٹنگ. او را یک چی میکنیم؟ یک ریویو میبینیم چی است. اول خوب میبینیم سالکس ترمینالیس. این استراکچر که است انورتد وی برتان گفتم یا هم در فارسی هم اشت است نه؟ هفت خوب قسم وی میماشته. سالکس ترمینالیس چی کرده بود؟ دیوائد کرده بودش به سه حصه. انتیریور 2/3 and posterior 1/3. انتیریور 2/3 چی نام داده بودیم؟ اورال پارت. و posterior 1/3 چی نام داده بودیم؟ فرنجل پارت. صحیح است؟ تا بودی مشکل نیست. در داخل دی باز چی است؟ پپیلا است. پپیلا باز از خود جدا موضوع است. و چند قسم است و تایپس شده و چی از خبرتان میگه. قسم است و میگه فنجیفورم پپیلا، فولیت پپیلا و هم فولیفورم پپیلا. صحیح است؟ این چیز هم داریم، ولیت پپیلا هم داریم. اینجا یک استراکچر است و چی نام دارن؟ فورامین سیکم نام دادن. اینجا دیگه فولد جور میشه و فولد که پیش خواندین و چی میگه؟ لترال. ازی خاطر لترال سرفیس از گلوس و اپیگلوتیک فولد. ادی خاطر جای اپیگلوتیس او یا ٹنگر دویش چی میشه؟ یک جای میشه. هضم کم پوستیریر سرفیس چی است؟ اپیگلوتیس موقعیت یا موجود است. اینجا یک دیگه استراکچر رو ولیکولا میگیم. داخلش کدام لاین که خوانده بودیم؟ میڈین گلوسو اپیگلوتال فولد است. لیمف نودولز همچنان از در ٹنگ یکی رقم خوانده بودیم چی بود؟ لینگوال تانسلز بود. lymphoid nodules on pharyngeal part of the tongue است و فولیتی تمام چیزا را خواندیم. در چند چیزی با شما مهم است. اول خود سالکس ترمینالیس یاد گرفتین که سالکس ترمینالیس دیواید کردش به سه حصه. دو حصه 2/3 اورال و 1/3 posterior چی بود؟ فرنجل بود. صحیح است؟ بعد از دیگه یک چیز را lymphoid nodules اگه میبینین همینجا تانسلز است و چی میگفتیم؟ لینگوال تانسلز میگفتیم. سرفیس یاد بگیرین کدام سرفیس است؟ دورسال سرفیس. یک دیگه سرفیس هم داشت که چی بود؟ ونترال بود. ونترال دیگه نشان نداده. یک قدر دیتیلز نرین، فقط سالکس ترمینالیس یاد کنین و همی لیمف صحیح است. لیمفوید نودولز اگه یاد میگیرین هم صحیح است، بهتر است. اوکی داخل ٹنگ از باز چی است؟ مسلز است. صحیح است؟ او را که پیش گفتیم اٹیچمنت داره و همراه مختلف چیز استراکچر در اٹیچ شده او را میبینیم. مسلز که است از ٹنگ کدام مسلزش است؟ میگن که سه قسم مسل داره، انتیریر داره، میدل داره و پوستیریر داره. صحیح است؟ یک مسل است که سه حصه داره، نامش چی است؟ جینیو گلوسیس است. انتیریر پارت داره، میدل پارت داره و پوستیریر پارت داره.
بعضو هم یک دیگه مسئله رو میگیم هایپوگلوسس، یک مسئله میگیم پلاتوگلوسس و یکی رو میگیم ستایلوگلوسس. فقط اینجا یاد بگیرین که موستلی با تنگ چی استفاده میشه؟ گلوسس استفاده میشه. در آینده شاید کارتان به اتچمنت ما خوانده بودیم، امروز استیلوید پروسس کانکت میشد. استیلوید پروسس چی شه گرفته؟ ستایلویش گرفته، گلوسس چی بود؟ تنگ شد. صحیح. این مسئله که از چی میکنه؟ تنگ کانکت میکنه همراه استیلوید پروسس. ادی خاطر چی نام داده؟ ستایلوگلوسس نام داره. صحیح. د پیلٹ ما گفتیم اتچمنت داره د کدام سی پیلٹ؟ د سافت پیلٹ. صحیح. از این خاطر از پیلٹ پلیت وش گرفته و گلوسس بعدم تنگ شد. پلیت و گلوسس اون مسئله است از تنگ چی میکنه؟ کانکت میکنه همراه سافت پیلٹ. این هم خوانده بودیم. همراه استیلوید پروسس و همراه سافت پیلٹ دو چی بود؟ د ابو یا طرف بالا اتچمنت داشت. دو مسئله اتچ میکنه، استایلوگلوسس و پلاتوگلوسس. اوکی. بعد یک دیگه مسئله است چی نام داره؟ هایپوگلوسس نام داره. و یک دیگه مسئله جینیوگلوسس نام داره. این دو تا اتچ میکردش همراه مندیبل و همراه یک دیگه استرکچر چی بود؟ در پایین که ما خوانده بودیم همراه هایرد بون. صحیح شد. هایرد بون و مندیبل پایین اتچمنت داشت، همراه پیلٹ و همراه چی؟ استیلوید پروسس طرف بالا اتچمنت داشت. شما فقط دیر چی یاد میگیرین که مسائل افتنگ چی چی نام داره. اگر نامش یاد گرفته میتونین ستایلوگلوسس، پلاتوگلوسس، هایپوگلوسس و جینیوگلوسس. اوکی. یک قدر ایدیا داشته باشین که همراه کدام استرکچر اتچمنت داره. همراه سافت پیلٹ، همراه مندیبل، یا اگر در بالا بریم استیلوید پروسس و پیلٹ، طرف پایین ببینیم مندیبل و هایرد. صحیح. تا دیگه مشکل است چیزی؟ این تمام چی است؟ مسائل افتنگ است. بسیار زیاد تشکر. So let's continue. بعضی فارنکس هست. فارنکس آلریدی کور کرده بودیم. اوکی. فارنکس ادی استرکچر دیده میتونین که the pharynx is a musculo-membranous tube situated behind the nasal cavities, the mouth and the larynx. It extends from the base of the skull to the level of the 6 cervical vertebrae at the lower border of the cricoid cartilage. It is a funnel shaped in about 10 centimeter length. Okay. فارنکس اول چی میگم؟ مسکولو ممبرانیس تیوب است. به شکل یک تیوب چی است؟ از مسلز یا چی شده؟ از ممبران و از مسل جور شده. situated behind the nasal cavities. اینا ما خواندیم که سه ایسا جور شده بود. نیزو فارنکس که بود پشتیری به چی موقعیت داشت؟ نیزل کیویتی. نیزل کیویتی در پشت سرش یا در پشتیرش که کدام حصه فارنکس بود رو چی نام داده بودیم؟ نیزو فارنکس. اگه یادتان باشه درس قبلی. The mouth of the posteriorش میگه موجود است که چی میگفتیم؟ اوروفارنکس. و لارنکس د posteriorش موقعیت داشت که چی گفتیم؟ لارنجوفارنکس. یا یک دیگه نامی هم داشت که چی میگفتیم؟ هایپوفارنکس. اوکی. هایپوفارنکس و لارنجوفارنکس هر دویش چی یکسان هستند. اوکی. It extends from the base of the skull to the level of the 6 cervical vertebrae. برتان گفته که از کجا شروع میشه؟ از base of skull شروع میشه. اسکل که وقتی تمام میشه بیس داره. از بیس دو شروع شدی بیس اف اسکل است. اینجا دیده میتونین از بیس اف اسکل شروع شد تا به کجا آمد؟ تا به C6 آمد. سرویکل ورتبری رو ما میخوانیم که چند تا است؟ تا 7 است. نه از C1 تا C7 موقعیت از بیس اف اسکل شروع میشه تا C6 means 6 سرویکل ورتبری چی است؟ آخری حدش است. اوکی. lower border of the cricoid cartilage یا برتان گفته که cricoid cartilage همینجا تمام میشه. It is funnel shaped and about 10 centimeter length. یادتان باشه که شکلش چی است؟ به شکل فانل است. کیف میگین فکر کنم طرف بالا چی است؟ باز پایین خرد میشه. دیگه شکلش چی قسم است؟ فانل شیپت است. او لنتش خواندیم لنتش چند است؟ 10 سانتی است. این تمام وضاحت چی بود؟ فارنکس. فارنکس اول باید یاد داشته باشین که چی است؟ مسکولو ممبرانیس تیوب است. از مسل جور شده و از ممبران جور شده. شکلش چی قسم است؟ فانل شیپ یا هم به شکل قیف است. به سه تقسیم شده. نیزو فارنکس، نیزل کیویتی از پوستیریورش یا پشت سرش که موقعیت داره رو چی نام دادن؟ نیزو فارنکس. اورال کیویتی از پشت سرش که کدام سی فارنکس است رو میگیم اورو فارنکس. و پشت سر یا پوستیر تو لارنکس کدام سی فارنکس است رو میگفتیم لارنجو فارنکس. صحیح است؟ شروع از کجا شد؟ بیس اف اسکل. ختم در کجا شد؟ C6 ورتبرا یا 6 سرویکل ورتبرا. شکلش فانل شیپ بود آلریدی خواندیم و لنتش چقدر است؟ درازیش هم 10 سانتی متر است. Divided into 3 parts. بس ये से तकसीम शुदा nasal part.
نازوفارنکس میگش، اورال پارت اوروفارنکس میگه و لارنجال پارت چی نام میگیره؟ لارنجوفارنکس. ریوایز است، تمامش تکراری است، چه مشکل باشه بپرسیم. بعد از این هم دو فرنکس چیز گفتیم که مسکیلو ممبرینس است نه؟ این هم خودش از مختلف مسائل جور شده، از مختلف عضلات جور شده. دی میبینین که مسائل آف د فرنکس است. پلیٹل مسلز که امرای پلیٹ نزدیک است و کدام است؟ تنسر ویلی پلیٹینی و لیویتر ویلی پلیٹینی. این وقت د پلیٹ چی میکنه؟ کمک میکنه پلیٹ لیفت میکنه، پلیٹ دگه د حرکاتش د موومنتش کمک میکنه. لرنجل الیویترز د لرنگس کمک میکنه، لرنگس چی میکنه؟ بالا رو طرفش الیویت میکنه، او رو میگه لرنجل الیویترز. کدام مسلز است؟ فرنجل کانسترکچرز است، سوپیریور میڈل و انفیریور. و پایین از چی شروع میشه؟ اسوفیگس شروع میشه. برتان مغلق میشه. قدر اگه مشکل ای چیز نمیکن، فقط قدر یاد داشته باشین که فرنگس هم از چی شده؟ از عضلات جور شده و عضلاتش هم چی داره؟ مختلف نام میده. فقط فرنگس قدر یاد داشته باشین که خودش چی شده؟ سه جور شده بود. کدام سه بود؟ یه دیدیم که نیزو فرنگس بود، اورو فرنگس بود و لارنجو فرنگس بود. فرنگس از کجا شروع میشد؟ بیس اف اسکل C6 تمام میشد. خب در وقتی که کدام موضوع ماست را یاد داشته باشین که اول خو اورال کیویتی بود. وقتی که اورال کیویتی تمام میشد ما خواندیم که از لیپس شروع بود، د فرنگس تمام میشد. بعد از او هم چی شروع شد؟ فرنگس شروع شد. وقتی که فرنگس هم خواندیم، باز فرنگس باید کدامی سے شروع شوانی بڑی؟ باز فرنگس کدامی سے G80 شروع میشه؟ استاد میری ایزوفاگوس. اسوفیگس. اوکی. سو فرنگس اما قدر صحیح است نفس از عضلات جور شده. بعد از هم چی است؟ اسوفیگس است. اسوفیگس هم فکر کنم خوانده بودیم، کنسترکشن و اسفنکتری تمام چیزاشه. باز برتان تکرار میکنیم که طرف بالا ببینید در پیکچر فرنگس است. از فرنگس با امتداد که است طرف پایین چی شروع میشد؟ اسوفیگس شروع میشد. اسوفیگس از اگر چیزاش خوانده بودیم، سی کنسترکشن داشت، دو تا اسفنکتر داشت. یک چیز اگر ایجا برتان اضافی کرده که از سه پارت جور شده. سرویکل پارت. سرویکل پارت چرا میگش؟ طرف سرویس یا تا سرویکل ورتبره که هسته تا زموج چی است؟ رو میگه سرویکل پارت. وقتی که توریسیک شروع میشه یا توری دی چیز که هست تا تورکس که موقع داره رو چی میگیم؟ توریسیک پارت میگیم. و پایینش اگه سیش که طرف بطن یا طرف ابدامین موجود است رو چی میگه؟ ابدامینل پارت میگه. در اسوفیگس یک چیز رو ما اینجا خواندیم که رو چی کرده؟ به حساب ریجن از کدام حصه از کدام پارت که تیر میشه همون نام داده. د سرویکس یا د سرویکل ورتبرا نزدیکش از کوره چی گفتیم؟ سرویکل پارت گفتیم. د تورکس که آمد رو توریسیک پارت گفتیم. د ابدامین که آمد رو چی گفتیم؟ ابدامینل پارت گفتیم. اوکی. دیگه استرکچر د چیزی میته آرچ اف اورتا و هارت تمام چیزا بود که کنسترکشن جور میکرد. و یک دیگه کنسترکشن آخری که لور اسوفیجیال اسفنکتر یا هم دیافراگماتیک کنسترکشن میگفت. روز قبلی خوانده بودیم چی میشه؟ دا کنسترکشن جور میشه. خدایی درس چی است؟ سرویکل پارت، توریسیک پارت و ابدامینل پارت. سی پارت داره اسوفیگس. لنتش چقدر است؟ 25 سانتی متر یا هم 10 inches است. Esophagus is a small 25 centimeter 10 inches long tubular organ. این هم به شکل تیوب است. تمام این چیزا که ما میخوایم الیمنتری کانال تمامش به شکل تیوب است. اوکی. چقدر بود؟ 25 سانتی متر یا هم 10 inch درازیش بود. Continue above with laryngeal part of the pharynx. ایره هم خوانده بودیم از طرف بالا چی است یا طرف بالایش فارنکس موجود است. کدام حصه فارنکس؟ laryngeal پارتش یا laryngopharynx. Opposite the sixth cervical vertebra ایره هم خوانده بودیم که فارنکس در کجا تمام میشه؟ در sixth تا شروع میشه. lower border of cricoid cartilage یا هم دومی چی است؟ cricoid cartilage یا تمام میشه. اینجا فقط یک قدر یاد بگیرین که بعد از فارنکس کدام حصه شروع میشه؟ اسوفیگس شروع میشه. این قسم سوال مثلا کسی میتونه پرسیده، این قسم میتونه پرسیده که بالای اسوفیگس چی موجود است؟ جواب میتین که فارنکس. بعد داخل فارنکس کدام حصه فارنکس؟ لارنجوفارنکس. اوکی. این پارت مهم است. آخری سنتنس که براتون نوشته است. The pharyngoesophageal junction is the narrowest part of the intestinal tract except for the appendix. تمام کدام انتستینال ترکت که ما میخوانیم یا الیمنتری کانال که میخوانیم نرویس پارت معنی ازمه که اوجه نیرو شده. صحیح چی میگن؟ باریک شده. و کدام پارت است؟
فرنجی اسوفیجل جنکشن است. فرنجی اسوفیجل بچی مطلب طرف بالا فرنگس است، طرف پایین اسوفیگس است. فرنجو مین فرنگس، اسوفیجل مین اسوفیگس. وقتی که فرنگس تبدیل میشه به اسوفیگس، چه قسم که ما خوانده بودیم ایلیوسیکل جنکشن، امی قسم یک دیگه جنکشن است چی میگیم فرنجو اسوفیجل. نامش از کجا جور شده؟ طرف بالا فرنگس، طرف پایین اسوفیگس. فرنجو اسوفیجل جنکشن اردویش چی شده؟ هم وصل شده جنکشن جور کرده. این میگه نرویس پارت آف د انتستینال ترک است. یادم کنم باریکترین پارت چی است؟ تمام الیمنتری کنال است. اکسپت فقط یک استثناء است که استثناء رو ما چی میگیم؟ اپندکس میگیم. اپندکس اگه ما در نظر نبگیریم ازم که نرویس پارت آف الیمنتری کنال چی است؟ فرنجو اسوفیجل جنکشن است. اگه باز اپندکس در نظر بگیریم دیگه اپندکس بازو کن چی است؟ نیروتر است. بلد سپلایش میخوانیم که کدام شریان آرتریز و کدام ورید وینز چی میکنه، خون سپلای کی میتش پس درین کی میکنه. شیگان وقت سوال میں سیسا چیزش که است اپر میڈل این لوور بس سیسا ایریچی که تقسیم کرده و بعد بلد سپلای شده ده. upper third is supplied by the inferior thyroid artery. بالایی کدام یکی بر سیم اسیش که است یا اپر تھرڈ میگش کدام آرتری سپلای میتش inferior thyroid artery. تایراید موجود است، طرف تایراید یک آرتری است پایین تایراید سپلای میته او رو میگیم انفیریور تایراید آرتری. و همچنان سپلای میته کی اسوفیگاس. اسوفیگاس کدام پارتشه؟ اپر تھرڈشه. بس یه تقسیم کردش اپر تھرڈ گفت، میڈل تھرڈ گفت و لور تھرڈ گفت. اپر تھرڈشه سپلای کی داد انفیریور تایراید آرتری. میڈل تھرڈ یا حصے وسطیش که است ایره سپلای میته دیسندینگ توریسیک اورتا. وقتی که اورتا رو میخوانیم و خودش که وقتی آرچ اف اورتا طرف پایین می چی جور میکنه؟ توریسیک اورتا. و توریسیک اورتا رو کدام پارتش دیسندینگ طرف پایین کنه. و دیسندینگ توریسیک اورتا کدام حصے اسوفیگس سپلای میته؟ میڈل تھرڈش یا وسطی حصے یا وسطی سے تقسیم کریں وسطی کدام حصے است ایره سپلای میداد. میڈل کی سپلای داد دیسندینگ توریسیک آرتری. اپر تھرڈ کی سپلائی کا انفیریور تائرائڈ آرٹری یا کسی مان کو میں لوور تھرڈ یا پائنی حصے اسوفیگس ہے. ایرا کی سپلائی میں تا لیفٹ گیسٹرک آرٹری یا آرٹری است کیو سٹمک ہم سپلائی میں تا میدر ہے و ہم چاند ضمن چیز سپلائی میں تا لوور تھرڈ آف اسوفیگس ہے. دیکھا خواندیم کہ بلڈ سپلائی آف اسوفیگس بس یہ سے تقسیم کردش اپر تھرڈ میڈل تھرڈ ان لوور تھرڈ. اپر تھرڈ طرف بالا است انفیریور تایراید آرٹری سپلای میتش. میڈل تھرڈ کدام آرٹری بود ڈیسندینگ توریسیک اورتا و لوور تھرڈ آرٹری کے میت او لیفٹ گیسٹرک آرٹری است. یہ تمام آرٹیریل سپلای بود یا شریان خون کے بلڈ میت ہے. صحیح است. الگ چیز یہ است اور میگا وینس ڈرینیج. وقت کہ اکسیجنیٹڈ بلڈ رسید بواسطه آرٹریز پس باید ڈی اکسیجنیٹڈ چی بکنه بلڈ ڈرین بکنه. بیس ڈرین کد ازایگس وین اوجه descending thoracic aorta و gastric vein اوجه چی؟ اوجه left gastric artery. صحیح شد؟ بعضی هم یک چیزی است lymph drainage یا کدام lymph که به وجود میں lymphatic system و کدام می چیزش که است در کجا باید drain شوه؟ این drain میشه into deep cervical lymph node. cervical lymph node در که ما خواندیم طرف بالایی سیش که است یک حصه یا وستلا یک گروپ از lymph node دسته که چی میگه؟ سرویکل لیمف نود میگه دیپ از طرف داخل موقعیت داره. یکی سیش چی میکنه؟ این لیمف نود درین میکنه. یکی سیش هم با واسطه پوستیریر میدیستینال نودز درین میشه و یکی سیش هم با واسطه لیفت گیستریک نودز درین میشه. ایرا بعد اگه همون قسم طرف آرتیریل سپلای بریم حصه بالاییشه دیپ سرویکل لیمف نود درین میکنه. حصه وسطش یا میدلش پوستیریر میدیستینال و حصه پایینیش که است لور تھرڈش کی درین کرد لیفٹ گیسٹرک نوڈز.